خیلی برام عجیب بود که هیچ ویدیو آنباکس و بررسی از این محصول توی یوتیوب پیدا نکردم. یه جورایی ریسک کردم و چشم بسته این محصول رو خریدم و فکر میکنم جزء نفرات اول، یا بهتر بگم نفر اولی باشم که داره آنباکس و بررسی این نور رو توی یوتیوب آپلود میکنه که شما دیگه مثل من استرس خریدش رو نداشته باشین. نور نندلایت FC60B یکی از محصولات جدید برند نندلایت در زمینه نورپردازی، یکی از انتخاب اقتصادی تر نسبت به بقیه محصولاتش. این نور چند تا مزیت داره که نسبت به رقیباش خودش رو جدا کرده. یک، کیف حملش که به شدت جمع و جور و محکمه، جنسش فومه ولی به شدت محکمه. دوم، دسته باتری داره و شما میتونید این نور رو به صورت پورتابل هم استفاده کنید. باتری های سونی میخوره که در ادامه ویدیو بهتون نشون میدم. و سه، اندازه خود نوره. نگاه کنید چقدر جمع و جوره. تازه اگه اینو من در بیارم جمع و جورتر هم میشه. سلام، قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینید یه نکته بهت بگم. عمده این ویدیو در مورد 60B هست، اما در انتهای ویدیو 120B که برادر بزرگ 60B هست رو هم من قراره معرفی کنم. در واقع کل ویدیویی که داری میبینی با نور 120B گرفته شده. هر آپشنی که 60B داره 120B داره، تنها تفاوتشون روی همون دسته باتریشه که 60B دسته باتری رو داره، 120B دسته باتری نداره و جداگونه باید تهیه کنید. بریم سراغ ادامه ویدیو. همین ابتدای کار خیالتون رو راحت کنم. اگه تا اینجای کار نورهای برند متفرقه استفاده می‌کردین، نمیدونم رنج 3 تومن، 4 تومن، 5 تومن و الان می‌خواین لول کارتون رو بالاتر ببرین، این محصول همون چیزیه که دنبالش هستین. به دو تا دلیل. یکی این که اون اعداد و ارقامی که روی برندهای متفرقه زده میشه، مثلا 200 وات، 230 وات، کاملا چرت و پرته. و این موضوع رو من تو اون پست اینستاگرام کاملا نشون دادم. یک نور از برند متفرقه که روش زده بود 200 وات رو روی توان 100% گذاشتم و این نور FC60B رو کنارش روشن کردم با 20% توان و FC60B با 20% توان اون نور متفرقه رو روی 100% توان راحت شکست داد. راحت میتونم بگم این نور که زده 60 وات، قدرت نوریش شاید بگم 5 برابر 6 برابر اون نور 200 وات برند متفرقه بود. دلیل دوم، زمانی که شما با این محصول، با این پکیجینگ و با این برند میرین سر پروژه، ناخواسته ارزش کار شما میاد بالا. بخوایم قبول کنیم یا نه، کارفرما ابزار ما رو میبینه، حتی اگر ابزار رو استفاده نکنیم تو اون تصویربرداری، ابزار رو میگیره و میگه واو چقدر دسته پر اومده. این موضوع من کاملا تجربه کردم تو این 7-8 سالی که دارم این کار انجام میدم. پس اگر دنبال این هستین که هم لول کاریتون رو ببرین بالا، هم کیفیت کاری، حتما پول جمع کنید، یک نور اقتصادی بخرید. قرار هم نیست هزینه‌های عجیب غریب کنید. این نور الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم با هزینه ارسالش 9200 در اومد. 300 تومن هزینه ارسال، با تیپاکس فرستادن برام که زودم به دستم رسید و سالم. خود نور هم همین الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم 8900 هست. از سایت سینما کالا خرید کردم. این از باکس محصول که خیلی جمع و جور متعلقاتش کنار هم قرار گرفته. خود نور، تبدیل بوئنز برای شکل اندازهای نور مثل سافاکس و لنترن، آداپتور، کابل برق و مهمتر از همه دسته باتری که در ادامه ویدیو بهتون میگم که به چه کاری میاد. خب تمرکز میکنیم روی نور و نکته اولی که باید مد نظر داشته باشین، اگر میخواید این نور رو با همین تشکیلاتی که روش هست استفاده کنید، کافیه که این پیچی که اینجا هست رو یه کوچولو باز کنید که پایه رو بتونید صافش کنید و پیچ رو ببندید. اوکی؟ و بعد میتونید از این قسمت روی سپایه قرار بدیدش. قبل از اینکه من روی سپایه وصلش کنم بهتون میگم که کاربرد این قطعه چی هست که جدا هم میشه. اینجا دکمه داره که شما دکمه رو فشار بدید، یکم نزدیکتر بیارم ببینید. این دکمه رو که فشار بدین با چرخوندنش میتونید جداش کنید و باز با فشار دادن و چرخوندنش به سمت مخالف ببندینش. این قسمت شکل دهنده نور هست که نور شما رو متمرکزتر میکنه. وقتی که روش وصل باشه نور شما متمرکزتر میشه، اسپات لایت میشه. وقتی هم برش میدارین باز اون تمرکز نور رو دارین ولی کمتر میشه. حالا برای وصل کردن این نور روی سپایه کافیه که این پیچ رو باز کنید، بیاریدش روی سپایه قرارش بدید و تا جایی که لازمه پیچ رو محکم کنید. حالا تا کجا لازمه پیچ رو محکم کنید که دیگه نور تکون نخوره، یعنی دیگه نچرخه.
در ادامه آداپتور محصول رو بس می‌کنیم که یک نکته‌ای که به شدت من خوشم اومد این قطعه است، این سیمی که اینجاست. حالا کارش چیه؟ شما این سیم رو، ما خیلی وقتا مشکلمون اینه که آقا این آداپتور همینجوری آویزونه و باعث میشه که از این قسمت پاره بشه، اتصالی داشته باشه. ولی این سیم کاری که انجام میده، شما میتونید آداپتور رو این شکلی روی پیچ سپایتون قرارش بدین و بعدش به این شکل آداپتور رو به نور وصل کنید. زدن این دکمه نور روشن میشه بعد از چند ثانیه. لوگو نند لایت اینجا میاد و نور روشن میشه. همینجوری که میبینید. اینجا ما 2 تا تنظیمات داریم. من یکم بچرخونم شما تنظیمات رو ببینید. اوکی. 2 تا عدد داریم. یکی با درصدی که زیرش نوشته دیم که حالا قدرت نور هست، روشنایی نور هست، CCT دمای نور هست که شما میتونید تغییرش بدین. برای تنظیم کردن قدرت نور، حالا روشنایی نور، این دکمه رو میتونید بچرخونید، این پیچ رو میتونید بچرخونید، همونجوری که میبینید اون طرف داره هی روشن‌تر میشه. و برای تغییر دمای نور این یکی رو که هر چقدر عدد بره بالاتر نور سردتر میشه. دما تا 6500 داره و هر چقدر بیایم پایین‌تر نور گرم‌تر میشه که تا 2700 همونجوری که دارین میبینید. قدرت پرتابش رو هم که میبینید کل اون قسمت رو روشن کرده، اون پشت روشن کرده. من از اون ور فوکس کنم. میبینید که روشن شده با رنگ نارنجی تقریبا. و یکی از آپشن های خیلی جذاب این نور این هست که زمانی که من میخوام نور رو خاموش کنم برای چند ثانیه و دوباره روشنش کنم رو همون درصدی که بود، نیازی نیست پاورش رو بزنم، کافیه این دکمه آبی رنگ رو فشار بدم، نور میشه 0% از لحاظ حالا روشنایی. دوباره که فشار بدم برمیگرده روی آخرین حالا درجه‌ای که قرار داشت. این تصویری که دارید میبینید الان نور روی دمای 2700 فکر کنم قرار گرفته. نور چون شدیده من به دوربین نگاه نمی کنم. 80% توان بدون شکلنده نور مثل سافاکس و لنترنه رو هم شکلنده خودش روشه که خب نور رو خیلی متمرکز کرده. قدرت نور خیلی بالایی داره. فاصله من تا نور شاید بگم 3 متر هست حداقل. 3 الی 2.5 الی 3 متره و همچنین که گفتم 80% قدرتش فعاله. یه نکته دیگه این نور داره و اون هم وصل کردن شکل دهنده‌های نور مثل سافت باکس. بریم اون رو هم بهتون بگم و در نهایت در مورد مدل 120ش هم یه صحبت کوچیک داشته باشیم. زمانی که شما میخواید یک شکل دهنده نور مثل لنترن یا سافت باکس رو این نور وصل کنید، اول باید این قطعه رو جدا کنید که با فشار دادن این دکمه نگهش باید بدارید و چرخوندنش به این سمت جدا میشه. و بعد این تبدیل رو برمی‌دارید، تبدیل بونز هست، روی این شیار قرارش میدین، مچش میکنید، دکمه رو فشار میدید و میچرخونیدش به این شکل. یه قسمت مهم از معرفی و استفاده از این محصول نزدیک بود یادم بره و استفاده از دسته باتریش هست. این هم دسته باتری که باعث میشه شما بتونید به صورت پورتابل هم از این نور استفاده کنید. از این نوع باتری شما باید استفاده کنید برای این محصول و این دسته باتری که 2 تا هم لازم دارید. وقتی هم که روی دسته قرارش میدید اینجوری جا میره به همین راحتی و وقتی که این دکمه رو بزنید مقدار شارژش رو همونجوری که میبینید نشون میده. سوارش میکنم روی این قسمت زبونم نشخید. سوارش میکنم روی این قسمت خاکستری رنگ دسته باتری و همونجوری که روی سپایه نور بستمش اینجا هم میبندمش به این شکل که میبینید. محکم میبندمش که تکون نخوره، ولی دیگه زیاد از حدم پیچ رو نچرخونید که خراب میشه. این آداپتور رو هم بهش وصل میکنم و همینطور که میبینید الان به همون شکلی که بود روشن میشه. قدرت نوری که با باتری به ما میده تقریبا نزدیک چیزی هست که با برق مستقیم به ما میده. البته برند باتری و ظرفیت باتری روی نوردهی و همچنین مدت زمان نوردهی به شدت تاثیر میذاره. الان دیگه کارتون خیلی راحت شد. افرادی که دنبال خرید FC120B هستن، هر چیزی که در مورد FC60B گفتم اگر براتون جذاب بود، FC120 2 برابر اونه، با این تفاوت که دسته باتری روش نیست. متعلقاتی که داخل جعبه‌اش هست رو بهتون نشون میدم.
اون شکلنده نوری که روی 120 هست فرق میکنه، یکم بیشتر پخش میکنه نور رو که الان نشونتون میدم. نوع باتری که شما نیاز دارین برای مدل FC120B باتری های وی ماونت هست که حالا یه سرچ بزنید متوجه میشین، هم باتری های قوی تری هستن، هم نوع اون دستشون فرق میکنه. نور 120B با 22% توانش روشنه. یه دونه سافت فاکس هم روش قرار دادم، فکر کنم 45 در 60 سانت هست، فکر کنم کوچیکه. از نور قبلیم دارم این سافت فاکس رو. و بخوام تخصصی تر بگم، الان من دارم 4K ویدیو میگیرم 60 فریم، ایزو روی 100 گذاشتم و شاتر روی 250 قرار گرفته که حالا یکم نور رو کمتر کرده، تیره تر کرده تصویر رو. باکسی که همراه با 120B میاد یکم سایزش از 60B بزرگتره. متعلقات داخلش هیچی الان داخلش نیست چون که من نور رو بس کردم دارم استفاده میکنم. آداپتور داره، کابل برق داره، خود نور، تبدیل بوئنز و این هم کاسه نورش هست که یه تفاوت‌هایی داره نسبت به 60B. این 60Bه که می‌بینید نور رو متمرکزتر میکنه، 120B که نور رو یکم پخش میکنه. البته شما اگر مثل من یه دونه 60B بخرین، یه دونه 120B، اینو میتونید روی 120 استفاده کنید، روی 60 استفاده کنید. این هم روی 120 قرار میگیره به خاطر اینکه این قسمت اتصالش یکیه. هم روی 60 میتونید استفاده کنید، هم روی 120. یه جنبندی انجام بدیم که تصمیم گیری رو براتون راحت تر کنه. ولی قبل از اون لایک کردن این ویدیو بهتون نره. اگه اطلاعات بهتون کمک کرد بتونید بهتر تصمیم بگیرید. سابسکرایب هم انجام بدید چون از این ویدیو باز براتون میذارم که خرید ابزار براتون راحت بشه. من خودم کار موبایل گرافی انجام میدم، از مدل عکس میگیرم، ویدیو میگیرم، از محصول کوچیک تا بزرگ عکس و ویدیو میگیرم و از زمانی که این دوتا نور رو گرفتم خروجی کارم واقعا بهتر شده. چون هر چقدر منبع نور شما کیفیت بهتری داشته باشه و شما بتونید نور رو کنترل کنید، خروجی کارتون قشنگتر میشه. اصلا مهم نیست، نه که اصلا مهم نیست، بیشتر از این که شما دنبال نمیدونم مدل آخر دوربین و گوشی باشین، نورتون رو ارتقا بدین. شما با یک گوشی که مال 2 سال 3 سال پیش هست، یک دوربینی که مال 2 3 سال حتی 4 5 سال پیش هست داشته باشین، ولی منبع نور خوب داشته باشین، خروجیتون خوب میشه تا اینکه منبع نور بی‌کیفیت باشه یا ضعیف باشه و گوشی مدل آخر داشته باشین، مدل بالا داشته باشین. امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کرده باشه. اگه سوالی دارین، نکته‌ای هست توی کامنت ها ازم بپرسین، در اسرع وقت جوابش رو بهتون میگم.